اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. امروز دوم د یونیورسیتی از خود خو برای ازی که موضوع و سبجکت ما درباره تیسیس که دروم درباره زو دیفنس کنم و موضوع خورا برای اساتید و اونایی که کوئٹہ دارن و گزنا کانفرنس داریم بشنیم دیسکس کنیم و این موضوع خود تصویب کنیم. ما میخوایم امروز که دوم چون تبال کانفرنس وقتی دور است، میتینگ وقتی دور است، جلسه گفتم چند کلمات شما در خدمت شما بگم. همونطور خبر استین که در روزها ما در چینل خو یوتیوب چینل خو موضوعی چه جولائی را بال کدوم و مختلف پهلوهایش در دیسکس کرده رایی است. تالی دو ویدیو درباره چه جولائی ما مطالب پیش کدوم و تعجب کی بات یہ کہ وقتی لینک شیر ماده من فیسبوک دادم بعض از قوم پرستا مادن بسیار واویلان دختن بسیار سرسفیدم بودن آدم ایران کی چیکار کنه چیرنگ گپ بیزنه توهین مونن بس وقتی که موی گو سخت گپ گفتی از بعد بس گبی تربیت ما یا گبی پدر مادر کسته گپ شی میزنه اینا خیال نکه مو ملاهای قدیمی که از وطن آمده بود مو مسلم زناول یک دودن مو بریز مو مسخره کنه مغالطه کنه و باز مو بوری ترس بخریات و تاکنی مو هم زینجی کوئٹہ استیم و الحمدلله ترس و لرز نیست بریز مو هر چی حقایق است اورم مو چای بعضی اوقات بیگنی که مذهبیا غلطی کده اورم مو بیان مونی از کس ترسم نمخری چی قوم پرستا باشه چی مذهبیا باشه. ازا ما میخوایم امروز درباره موضوعاتی از خود که آینده ما میخوایم دربارهش که اهم موضوعات است ایشوز است اونها را ما دربارهش در خدمت شما مطالب عرض کنم. یک مسئله چه جولایی است که باز تبال بعضی مطالب منده ما اینا را باز هایلایت کردنی استم. مسئله یوم القدس که او هم بسیار زیاد اینا هایلایت مونه او را باید مو از گریتر اسرائیل گرفته تا سیاسی مسائل اسرائیل را و خواسته های اسرائیل را فریمیسن وغیرہ شد و که آیا واقعا چه جولایی ببخشی یوم القدس ده ضرر از موست ده فایده از موست اگر مو بور نکنی چی کار میشه چی نمیشه آیا واقعا یوم القدس مسئله ایران است یا ایران میخواد سیاسی فایده خورکسته مطلب بالکنزی اینا رو مو انشالله دیسکس کردنی است. ما یک نکته بگم تو ما خودم مذهبی ما اونایی که یوم القدس 30 سال میشه بور کردن و بریشی گاو است بریشی الزام ها است چه از علما بگر چه از مذهبیا بگر اونها باید مردم رو جواب بده واقعا. یعنی نمیشه که ما فقط باید یک دودن عالمی دیگه کسته باید اونها جواب بده نه باید شما که وقت جلوس رو برمونین صحیح منطقی دلایل کسته پیش کنین چندین سمینارها باید بگیرین کانفرنس ها باید بگیرین که مختلف پهلوهای از نارا بیان کنین شبهاتی که در مورد یوم القدس میشنه اونها را شما باید بگین. به هر حال ما به عنوان یک وظیفه از خود خو ما میخوایم این مسئله را بال کنم یوم القدس را و مختلف جوانبش را هم که ضروری میدانم او را ما دیسکس کنم برشیم. موضوع دیگه که بسیار مهمه او درباره مسئله کمونیست ها است که بسیار تعداد چی کم است اینها هم زیاد توپ مونن اینها را ما انشالله کانتر کردنی استم و حقایق را پیش شما از لحاظ علمی از لحاظ منطقی جغرافیایی که مقرر گرفته اینها را هم ما انشالله رویزنارسیا مونم. مسئله لیبرال و سیکولر افراد هم بسیار زیاد اینا هم بعض اوقات میگن توپ مونن مسئله آزادی بیان را و مثلا دمزی چند روزا پیش یک ویدیو داده بودن از یه نفر که کلمه لا اله الا الله را غلط تفسیر کردن غلط توضیح دادن خامخا مافیہ را آمدن گفتن که یک مقدس فرد بوده در تاریخ برای اهل سنت در حال کی تر نبوده. ما دو ویدیو هم درباره مافیہ جور کردم و مافیہ که است از نظر اهل سنت بزرگ جید علمایشی یک باغی بوده و یک منافق شخص بوده خلاف وقتی امام بال شده و وهابیا ممکنه که این رقم پرچارج کنه کاتبی وحی بوده
باز مسئله که سوشل مسئله اینا را ما میخواهیم بیان کنم. مسئله اینا لیتوخ شما گرمیا در مایا بهار کس قیامت بس بعد گرمیا لذا در گرمیا آو کم مشنه ما درباره ٹینکر مافیا گفتنی استم. واقعا اینا را باید یک گوشتار باید بدی که شما ٹینکر مافیا کی کارا را درمونین و مردم برش کی ظلم و ستم مونین ای نباید جواب دادش نه دو دنیا در قبر قیامت اگر مسلمان استین. مسائل فیملی ایشوز را ما از اولم مختلف ویدیوز در منی چینل خود دوم درباره دیورس است، فیکترز آف دیورس که غیتا ویدیوز میدم درو اپلود مونم. درباره پرینسپلز ازدواج است. انشالله از این بعدم اگر شما تعاون کنین چینل سابسکرایب کنین و کتاب بر وقت شما را ویدیوز معلوم شونه و چیزایی که نو ما اپلود مونم معلوم شونه. مسئله جوانهای جنسی، مسئله جوانها سکس است و اونها را باید رای حل را باید بیان کنم برای جوانها. باز تربیت اولاد است که یک چند ویدیو دوم اونها را شما توق کنین. از این بعدم ترتیب وایس که است درباره تربیت اولاد هم مطالب پیش مونم و امیتر درباره مسائل های سوشل کی مثال کے طور پر غربت، فقر، ناداری و پراپرتی مافیا کی بسیار زیاد مشکل ساز است در نظر از معاشرہ مور بسیار ریشی مشکلات بوجود اور در خانه ها 3 کروڑ 4 کروڑ رسیده که ای واقعا یعنی دیک ظلم است. یعنی امو انتهای ظلم اگر توخ کنی اینمی پراپرتی مافیا درمونه که خانه ها بسیار گران کردن. لذا از اولم علمداروتم بسیار مو ایریه شریزده شده جای نمانده، پلی گراوند مو صحیح نداره در مطابق تعداد و جمعیت از خود خو بروری هم که در اونجا مو میگنی مسائل ایجاد کرده. لذا این مسائل انشالله ما در خدمت شما گفتنی استم. امیدوارم که چینل سابسکرایب مونین و این مطالب را هم دنبال مونین و هر ویدیو که ما اپلود مونم لینک شیر است دیگه فیسبوک میدین و دیگه افرادهای قوم را و جوانها را میدین. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.